سلام گلاره هستم با برنامه انار سبز و یه قسمت دیگه از گفتجو. توی قسمت قبلی نگاه اخلاقی به تولید شیر به شکل صنعتی داشتیم و با حقایقی آشنا شدیم که شاید از خیلی‌هاش تا حالا بی‌خبر بودین. توی این قسمت تالین عزیز همراهمه و با هم راجع به سالم نبودن شیر گفتگویی داریم. شیری که برای عموم مردم به عنوان منبع غنی پروتئین و کلسیم شناخته شده و تایید خیلی از محققا و دکترا هم همیشه توی این راستا بوده و مردم رو به اشتباه تشویق به مصرف بیشتر و بیشتر لبنیات کردن. و در آخر هم به محصولات گیاهی سالمی میپردازیم که به جای شیر و لبنیات میتونید مصرف کنید. با ما همراه باشید. سلام گلاره جان، خیلی ممنون برای دعوتت و خیلی ممنون از بینندگان عزیز برای استقبالی که از برنامه‌های قبلی کردم. خیلی خوشحالم که مهمون این قسمت گفتجو هستی و مرسی از وقتی که میذاری. خب همونطور که میدونین شیر گاو از چربی‌ها، پروتئین‌ها، مواد معدنی و هورمون‌های مختلف تشکیل شده که توسط تربیت جوری تناسب بندی شده که یه گوساله در عرض چند ماه به وزن چند صد کیلو برسه. درسته. برای اینکه به این سوال جواب بدیم که آیا لبنیات برای سلامتی ما ضروری و مفید هست یا نه، باید اول یه سوال دیگه از خودمون بپرسیم. بعد از خودمون بپرسیم آیا ممکنه کار طبیعت اینقدر بی‌حساب و کتاب باشه که سلامتی یک گونه را مشروط و منوط به خوردن شیر گونه‌های دیگه بکنه؟ یعنی ممکنه سلامتی سگ‌ها وابسته به خوردن شیر گربه‌ها باشه یا سلامتی گربه‌ها وابسته به خوردن شیر زرافه‌ها؟ و اگه جواب ما به این سوال منفیه، باید از خودمون بپرسیم پس چرا فکر میکنیم کار طبیعت اینقدر بی‌حساب و کتابه که ممکنه سلامتی ما انسان‌ها را وابسته و مشروط و منوط به خوردن شیر گوسفندها و گاوها و بزها کرده باشه؟ آره کاملا همینطوره. توی طبیعت هم ما هیچ وقت همچین صحنه‌ای رو نمی‌بینیم که یه حیوان دیگه‌ای در صورتی که مادر خودش موجود باشه از شیر جانور دیگه‌ای بخواد تغذیه بکنه و همین به نظر من نشون میده که موادی که در شیر مادر هر گونه‌ای هست برای نوزاد همون نوع مفیده و با بدنش سازگاره. حالا چی میشه که انسان به این نتیجه میرسه که شیر گاو و بعضی از چهارپایان دیگه برای سلامتش مفیده؟ مبحثیه که خب میشه از زوایای مختلفی بهش پرداخت. من خودم به شخصه هیچ وقت منکر این نمیشم که بشر توی یک برهه‌ای از زمان برای حفظ بقا به خیلی از محصولات غذایی حیوانی احتیاج داشته، ولی خب الان دیگه اینطوری نیست. بعد اینکه فقط تصور بکنید تا همین 50-60 سال پیش، اصلا 60 سال پیش چیه، تا همین 30 سال پیش که به این وفور و این مقدار زیاد یه محصولی به اسم شیر و محصولات لبنی دیگه برای عموم مردم مهیا بوده. مثلا کلا که این همه تنوع محصول وجود داشته، کی 3 جور پنیر رو با خامه و کره و شیر قاطی می‌کردن که یه غذای دسر درست بکنن. بله درسته. و این خب ازدیاد و وفور فقط در صورت صنعتی شدن تولید محصولات حیوانی میسر شده که توی قسمت گذشته بهش پرداختیم. و اگه بشر به سیر طبیعی و نرمال می‌خواست محصولات رو تولید بکنه، با توجه به جمعیت کره زمین باید همین شیر و پنیر و کره و بقیه محصولات حیوانی کالای لوکس و کمیاب و گرون در واقع محسوب می‌شدن، نه با این قیمت نازل فروخته بشن که بعضی وقتا تالین جون میدونه توی خود آلمان به دلیل مازاد تولید شیر و قیمت پایینش تولید کننده اعتصاب میکنن چون سودی براشون این فروش نداره. خیلی وقت اصلا شیرها رو دور میریزن. و خب این ازدیاد تولید فقط با این برچسب کلاه شهری سرش گذاشته شده که لبنیات برای سالم بودن ما لازمه، ولی همونطور که قول دادیم امروز به این میخوایم بپردازیم که به چه علت لبنیات برای سلامت لازم نیست. دقیقاً همینطوره گلاره جون. چندین دهه اونقدر در مورد مزایای لبنیات صحبت کردن که بیشتر مردم فکر میکنن بدون لبنیات حتما افراد پوکی استخوان یا شکستگی استخوان میگیرن. واقعیت اینه که کلسیم موجود در شیر گاو 4 برابر کلسیم موجود در شیر انسانه. ولی آیا این کلسیم واقعا از پوکی استخوان جلوگیری میکنن؟ تحقیقات و پژوهش‌های چند سال اخیر مخصوصاً نشون دادن که این تصور کاملا اشتباهه. در واقع توی کشورهایی مثل ایالات متحده آمریکا، سوئد، فنلاند، نروژ که بیشترین مصرف لبنیات رو دارن، پوکی و شکستگی استخوان هم بیشترینه. در مقابل در کشورهایی مثل ژاپن که لبنیات به طور کلی مصرف نمیشه، پوکی و شکستگی استخوان خیلی کمتره.
حالا ممکنه بعضی از افراد بگن که خب اینجا شرایط محیطی، شرایط ژنتیکی، نوع فعالیت‌های روزانه مردم با هم دیگه توی کشورهای مختلف فرق میکنن. بله این درسته، ولی حتی پژوهش‌هایی که روی مردم یک کشور واحد انجام شدن هم این نتایج رو تایید میکنن که لبنیات جلوی پوکی استخوان رو نمیگیره و حتی به احتمال زیاد احتمال بروز پوکی استخوان رو بیشتر میکنه. مثلا دانشگاه هاروارد 12 سال تمام روی 78,000 خانم تحقیق کرده و به این نتیجه رسیده که خانم‌هایی که روزی 3 بار شیر می نوشن خیلی بیشتر در معرض پوکی و شکستگی استخوانن نسبت به خانم‌هایی که به ندرت شیر می نوشن. یا در نروژ که یکی از کشورهایی که بالاترین میزان شکستگی استخوان در افراد مسن داره، مثلا در خانم‌ها، اومدن روی خانم‌های مسن تحقیق کردن و به این نتیجه رسیدن که خانم‌های مسنی که محصولات لبنی بیشتری میخورن نه تنها در معرض شکستگی بیشترند، بلکه در واقع آمار مرگ و میرم توی این افراد بیشتره. خب خوبه که از خودمون بپرسیم پس چرا تو جوامع غربی انقدر پوکی استخوان رایجه؟ چند تا دلیل داره. اول همون نوع تغذیه این جوامع است که در واقع شامل پروتئین خیلی زیادیه، چون اینها به میزان زیاد گوشت و محصولات حیوانی دیگه میخورن و بعد نمک زیاد دارن، مصرف تنباکو توی این کشورها بیشتره و تمام اینا باعث میشه که کلسیم از استخوان‌های بدن دفع بشه و میزان پوکی و شکستگی استخوان بالا بره. از طرف دیگه میزان فعالیت توی این کشورها هم خیلی کمتر از بعضی از کشورهای دیگه است و تحقیقات نشون دادن تغذیه‌ای که شامل میوه‌جات و سبزیجات زیاد باشه تنها تغذیه‌ای هست که میتونه جلوی پوکی استخوان رو بگیره و استخوان‌ها رو محکم‌تر بکنه. سازمان سلامتی جهانی به مردم توصیه میکنه به جای اینکه بیان مصرف لبنیات بالا ببرن، بیان مصرف سبزیجات و میوه‌جات رو توی تغذیه‌شون بالاتر ببرن، مصرف نمک رو به حداقل برسونن، فعالیت بدنی رو بیشتر کنن و به مصرف ویتامین دی خیلی توجه بکنن، چون چیزی که خیلی مهمه توی به وجود اومدن پوکی و استخوان کمبود ویتامین دی است. و خب بعضی از کشورها آفتاب کمی دارن. در بعضی از کشورها مثل کشور ما مثلا خانم‌ها ارتباط مستقیم با آفتاب ندارن به خاطر نوع پوششی که دارن و این باعث میشه که میزان پوکی استخوان بالاتر بره. و توی این کشورها لازمه که افراد حتما مکمل ویتامین دی مصرف کنن. آره کاملا همینطوره. جالب اینجاست که لبنیات نه تنها به سلامت کمک نمی‌کنن بلکه مشکلات متعددی برای انسان میتونن به وجود بیارن. مثلا اسیدهای چرب اشباع شده که توی لبنیات وجود داره مشکلات جدی برای سلامت میتونه ایجاد بکنه. درسته گلاره جون. مصرف لبنیات نه تنها جلوی پوکی استخوان رو نمیگیره بلکه مشکلات خیلی زیادی برای ما به وجود میاره. ولی بیشتر ما در واقع ارتباط بین این مشکلات و مصرف لبنیات رو نمیدونیم. اولین مشکلی که لبنیات داره در واقع همون اسیدهای چرب اشباع شده و چربی بالاشه که باعث میشه چربی خون بالاتر بره، احتمال چاقی و دیابت نوع 2 و بیماری‌های قلبی و عروقی افزایش پیدا کنه. بعد لبنیات خب در واقع میشه گفت رد پای همه چیزهایی که حیوان خورده رو در خودش داره و خب توی دامداری‌های صنعتی حیوانات چی میخورن؟ در واقع محصولات کشاورزی که از طریق سموم و آفات شیمیایی پرورش داده شدن و این سموم و آفت‌کش‌ها نمیدونم تمام مواد شیمیایی که توی غذای اینها هست رد خودش رو توی شیر اینها و گوشت اینها پیدا میکنه. علاوه بر این در دامداری صنعتی از آنتیبیوتیک خیلی استفاده میشه چون حیوانات به شدت در معرض بیماری‌های عفونی هستن و این آنتیبیوتیک باز سلامتی مصرف کنندگان رو به خطر میندازه. و خب یه سری مشکلات هست که اصلا مربوط به ساختار شیره، حالا به هر ترتیبی که این شیر تولید شده باشه. مثلا یکی از مشکلاتی که شیر داره لاکتوزشه. لاکتوز قند شیره. ما تا وقتی بچه هستیم آنزیم هایی داریم توی بدنمون که این لاکتوز را به قندهای ساده تر یعنی گلوکوز و گالاکتوز میشکنه و این قندها خیلی ساده میتونن جذب بدن ما بشن. هرچی بزرگتر میشیم این آنزیم ها رو از دست میدیم، طوری که 75% افراد بزرگسال دنیا این آنزیم ها رو به طور کلی ندارن
و در نتیجه نمیتونن لاکتوز یا قند شیر را هضم بکنن. این عدم قابلیت هضم خودش رو به شکل‌های مختلف نشون میده: دلپیچه، اسهال، احساس پری، نفخ و مسائل دیگه. خیلی از افراد این مشکلات دارن در طول روز ولی نمیدونن که از کجا میاد. اما این عدم قابلیت هضم لاکتوز نسبت به مسئله بعدی که میخوام در مورد صحبت کنم مسئله نسبتاً کوچیکی هست و اون مسئله آلرژی به لبنیاته که این آلرژی از آلرژی به یکی از پروتئین‌های شیر به نام کاسئین به وجود میاد و این آلرژی رو نباید با اون عدم قابلیت هضم در واقع اشتباه بگیریم. توی عدم قابلیت هضم سیستم ایمنی ما هیچ تأثیری نداره ولی آلرژی واکنش شدید سیستم ایمنی هست به یک نوع ماده غذایی. حالا خیلی از افراد مخصوصاً بچه‌ها به این کاسئین آلرژی دارن و این آلرژی خودش رو به شکل‌های مختلف میتونه نشون بده. مثلا ممکنه باعث خارش پوست بشه، باعث قرمزی بشه، باعث ناراحتی‌های مختلف پوست بشه، باعث جوش‌های خیلی بد بشه. میتونه باعث خارش چشما بشه، پف کردن لب‌ها، پف کردن صورت و مثلا پف کردن در گلو یا ناراحتی‌های دیگه مثل آس در بچه‌ها مخصوصاً و در بدترین حالت حتی میتونه کسی رو بکشه. حالا شاید فکر کنیم که این آلرژی یه چیز خیلی نادری هست ولی درست برعکس. خیلی از کارشناسان میگن که بین 50 تا 60% بچه‌ها نسبت به لبنیات آلرژی دارن و مرتب با مشکلات این دست به گریبانن ولی کسی نمیدونه که این مشکلات از کجا ناشی میشه. مثلا دکتر فرانک اوسکی که رئیس بخش کودکان بیمارستان جان هاپکینز بود و سالها در مورد طب کودکان تحقیق کرده و یک کتاب خیلی معروف در این زمینه داره، ایشون گفتن که 50% بچه‌های مدرسه‌ای آلرژی دارن به کاسئین ولی این آلرژی ناشناخته میمونه. بعضی از کارشناسان هستن که حتی از آمار 60% صحبت میکنن و بعضیاشون حتی معتقدن که کاسئین از نظر آلرژیزا بودن رتبه دوم یا سوم توی مواد غذایی توی آمریکا داره. علاوه بر آلرژی این کاسئین میتونه مشکلات زیاد دیگه هم ایجاد کنه، مثلا دردهای میگرن یا آرتروز روماتوئید و خیلی مشکلات دیگه. یعنی در واقع خیلی چیزها رو الان دیگه ربط میدن به این پروتئین. بعضی از کارشناسان معتقدن که کاسئین در واقع یه ماده کاملا سرطانزاست. از جمله دکتر کالین کامبر که چندین دهه در مورد رابطه تغذیه با بیماری‌های مزمن از جمله سرطان تحقیق کرده و یک کتاب خیلی معروف به نام پژوهش چین رو نوشته. ایشون در این کتاب میگه که کاسئین یکی از سرطانزاترین مواد شیمیایی روی کره زمینه. البته سرطانزایی مواد لبنی فقط به کاسئین ربط داده نمیشه بلکه همونطور که میدونیم لبنیات یا به طور کلی شیر همه حیوانات مقدار زیادی هورمون داره از انواع مختلف. مثلا فرض کنید هورمون استروژن و پروژسترون که خب این هورمون ها مخصوصا در زمان بارداری حیوان خیلی بیشترن. حالا ما در برنامه قبلی گفتیم که گاوها 300 روز در سال به طور متوسط باردار هم هستن، یعنی ازشون شیر می‌نوشن ولی در عین حال باردار هم هستن. خب این باعث میشه که استروژن و پروژسترون اینها خیلی بالاتر باشه و این استروژن و پروژسترون خودش رو توی گوشت و لبنیات نشون بده. در حالت کلی انسان نیاز به مصرف استروژن نداره ولی از طریق شیر خب درصد بالایی از استروژن وارد بدن میشه که استروژن حیوانی ماده سرطانزاست و باعث سرطان پروستات بدخیم، نازایی توی مردها، سرطان سینه، سرطان تخمدان و رحم توی خانوما میشه. بله درسته. یا شیر یه هورمون دیگه داره به نام هورمون IGF-1 یا هورمون رشد شبه انسولین 1 و وظیفه این هورمون اینه که سلول‌های نوزاد رو رشد بده و به تقسیم سلولی کمک بکنه. و تحقیقات نشون دادن که افزایش سطح این هورمون توی بدن ما باعث میشه که احتمال بروز سرطان‌های سینه، روده، ریه و پروستات افزایش پیدا کنه.
آره، این هورمون هم به مقدار لازم برای رشد مو و ناخن یا برای رشد کودکان مفیده و توی شیر مادر هم وجود داره، ولی اگه زیاد مصرف بشه به خصوص توی سن بالا میتونه حتی بیشتر از گوشتان پرخطر باشه. سیستمش هم اینه که این هورمون به سلول‌های بدن سیگنال رشد میفرسته و وقتی زیادی توی بدن موجود باشه رشد سلول‌ها غیر عادی میشه و امکان وقوع سرطان بالا میره. تازه فقط نه اینکه ریسک ایجاد سرطان رو بالا ببره، بلکه از شروع تا انتشار یا همون متاستاز سلول‌های سرطانی رو تغذیه میکنه و موجب ایجاد رگ در اطراف تومور میشه که اونها رو در مقابل سیستم دفاعی بدن تقویت میکنه. IGF-1 هم نقش خیلی زیادی در متاستاز سرطان به بقیه اعضای بدن داره که در واقع همین متاستازه که باعث میشه 90% مرگ‌های ناشی از سرطان اتفاق بیفته. حالا در مورد سرطان سینه و پروستات و ربطش به این هورمون رشد هم یه مقاله زیر ویدیو میذاریم برای کسایی که دوستان خب بیشتر بدونن، حتما برید بخونید. بله درسته. باز یه سری عوامل دیگه هست که باعث سرطان زایی میشه در شیر، از جمله اینکه بیشتر گاوهای شیرده امروزه به ویروس سرطان خون گاوی مبتلا هستن. قبلا تصور میشد که این ویروس هیچ تأثیری روی سلامتی مصرف کنندگان نداره، ولی امروزه کارشناسان زیادی هستن که فکر میکنن ارتباط مستقیمی بین این ویروس و سرطان سینه وجود داره، چون در 37% بافت سینه خانم‌هایی که مبتلا به سرطان سینه بودن این ویروس شناسایی و ردیابی شده که خب باز اینم از طریق مصرف لبنیات وارد بدن شده. درسته. همونطور که توی قسمت قبلی گفتیم توی شیردهی صنعتی با دستگاه‌های شیردوش صنعتی خیلی فشار زیادی به گاوها وارد میشه و خیلی بیشتر از خوردن یک گوساله ازش شیر میگیرن. فشار روحی بر اثر از دست دادن گوساله از یه طرف و فشار فیزیکی و استرس از طرف دیگه باعث عفونت پستان‌های گاو میشه که خیلی حالت دردناکیه و تالین جون توی قسمت گذشته راجبش برامون توضیح داد کامل. و به دلیل همین عفونت سلول‌های سوماتیک و کمی خون از پستان گاو به شیر منتقل میشه که اغلب این سلول‌های سوماتیک گلبول‌های سفید بدن گاو هستن و در واقع مثل چرکن، همون چرکی که وقتی یه جوشو میترکونیم بیرون میزنه. البته همه گاوها به این عفونت همونطوری که گفتیم مبتلا نمیشن مثل فلورامون، ولی چون همه شیرها به یه مخزن خیلی بزرگ وصل میشن این سلولا به همه شیرها وارد میشه و با پاستوریزه کردن هم چرک فقط میپزه ولی جدا نمیشه. به همین خاطر طبق آمار در هر لیوان شیر تقریبا یه قطره چرک وجود داره. البته این مصرف گلبولای سفید گاو هنوز بررسی نشده که آیا اثر مخربی روی سلامت داره یا نه، ولی خب به نظر من تصور خیلی چندشیه که خیلی ازش بیخبرن. بله. در مورد پروتئین شیر یا بتا کیسین هم شاید جالب باشه که دوستان بدونن این پروتئین هم به شکل طبیعی در شیر مادر هست، ولی نوع گاویش اثرات متفاوتی روی بدن انسان داره. توی بدن به کیسومورفین تبدیل میشه که میتونه باعث اوتیسم، رفلکس ریه در نوزادان، دیابت نوع 1 و حساسیت‌های غذایی مختلف بشه. توی چند سال اخیر هم راجع به اعتیادآور بودن کیسومورفین مطالبی منتشر شده. بعد پسفند مورفین هم خیلی در اون انتهاش بی تاثیر نیست، چون از لحاظ اعتیادآور بودن شبیه مورفینه. اثرات مورفین رو هم که دیگه میدونین چیه: خواب آوری، شادی ناگهانی، بیقراری، کاهش سرعت یادگیری، اعتیاد به خوردن غذاهای چرب و فراموشی. کلا قدرت مخدر کیسومورفین در حدود 5% مورفینه. قدیمی‌ها میگفتن پنیر نخور خنگ میشی، شاید بیراه نبوده، هرچند که ما خب سال‌ها به این جمله خندیدیم. کلا جالبه که چرا مردم نمیتونن از این پنیر دل بکنن. بیشتر ما وگان‌ها آخرین ماده غذایی که ازش چشم‌پوشی کردیم پنیر بوده و خیلی هم از افرادم هستن که فقط به خاطر پنیر نمیتونن وگان بشن. و جالبه براتون بگم که آقای دکتر نیل برنارد که مدیر سازمان طب مسئولانه در آمریکاست و اشکان عزیزم توی برنامه‌شون در موردش صحبت کردن، ایشون به تازگی یک کتابی نوشته به نام تله پنیر و توی این کتاب به جنبه‌های مختلف مصرف لبنیات و مخصوصا پنیر میپردازه و ایشون معتقده که اعتیاد به پنیر یک اعتیاد واقعیه و ساخته تخیل ما نیست و 3 دلیل برای این میشماره. میگه اول اینکه پنیر شوره و ما به طور ذاتی به چیزهای شور گرایش داریم، چون اجداد ما برای به دست آوردن نمک باید زحمت خیلی زیادی میکشیدن و نمک حیاتی بوده برای زندگیشون.
در نتیجه این یه جورایی توی ژن‌های ما نوشته شده که به غذاهای شور علاقه داشته باشیم. دوم این که پنیر چربه و چربی حیاتی بوده توی دوره‌هایی از زندگی بشر که بشر لازم بوده چربی رو توی بدن خود ذخیره بکنه تا بتونه دوره‌های قحطی رو پشت سر بذاره با موفقیت. پس تا اینجا هم شوره و هم چربه و ما کلا به چیزایی که شور و چربن خیلی علاقه داریم. مثلا اگه یه دونه چیپس بخوریم به همون یه دونه اکتفا نمی‌کنیم، دومی، سومی و تا کلش رو نخوریم دست بر نمی‌داریم. یا مثلا توی ما ایرانی‌ها چقدر بعضی‌ها علاقه دارن به ته‌دیگ و معتاد ته‌دیگن. دلیل سومی که باعث میشه پنیر تا این حد اعتیادآور باشه همون کازومورفیناست که شما در موردش توضیح دادید. این کازومورفین‌ها تحقیقات نشان دادن به محض اینکه ما لبنیات می‌خوریم به گیرنده‌های مخدر مغز ما میچسبن، دقیقاً مثل هروئین یا مواد مخدر دیگه، و باعث میشن که مغز ما دوپامین ترشح بکنه. این دوپامین ما رو به نوعی سست میکنه و احساس خوشی به بدن ما میده و اینطوری میشه که ما خوردن پنیر رو مخصوصاً به این احساس خوشی ربط میدیم. و البته یه دلیل بیولوژیکی برای این هست و دلیلش اینه که نوزاد هر حیوان این احساس خوشی رو ربط بده به شیر مادر و مرتب به طرف مادرش برگرده و از شیرش بخوره، چون در غیر این صورت شانسی برای بقا نخواهد داشت. و خلاصه این که این اعتیاد به پنیر واقعیه و مبارزه باهاش چندان آسون نیست. حالا شاید جالب باشه که بگیم وقتی لبنیات برای سلامت لازم که نیست هیچی مخرب، اما از چرا انقدر براش تبلیغ میشه؟ سوال خیلی خوبیه و خیلی اینو میپرسن. خیلی میپرسن که اگه واقعا اینقدر بده چرا اینقدر موردش تبلیغ میشه؟ حتی سازمان‌های تحقیقاتی بعضی وقتا از مزایاش خیلی میگن. خب دلیلش خیلی ساده است. صنعت لبنیات یه صنعت خیلی بزرگه، یعنی در واقع غوله و درآمد فوق‌العاده زیادی داره. شما حسابشو بکنی فقط در سال 2014 درآمد صنعت لبنیات توی آمریکا 100 میلیارد دلار برآورد شده. خب مسلمه که مقداری از این درآمد صرف در واقع تبلیغات برای مصرف محصولات حیوانی، محصولات لبنی میشه. مثلا در سال 2003 80,000 شرکت تولیدی لبنیات توی ایالات متحده آمریکا با هم متحد شدند و یک پروژه بازاریابی واحد راه اندازی کردن و هم موقع 165 میلیون دلار به حسابش ریختن که خب بعداً این پول از کجا به دست میاد؟ از درآمد فروش محصولات لبنی یه مقداری برداشت میشه و به این حساب ریخته میشه. وظیفه این پروژه یا برنامه چیه؟ خب وظیفه‌اش اینه که مردم رو تشویق بکنه به خوردن شیر و لبنیات. مثلا یکی از کارهایی که اینا کردن توی آمریکا این بود که توی مدارس اومدن گفتن به جای شیر معمولی شیر با طعم‌های مختلف ارائه می‌کنیم و این باعث میشه که بچه‌ها شیر بیشتری بخورن و جوابم داد، یعنی به مقدار خیلی زیادی مصرف شیر توی مدارس آمریکا بالا رفت. و خب قسمتی از این هزینه‌ها هم صرف باج دادن به سازمان‌های تحقیقاتی وابسته میشه. مثلا در همون سال 2003 یه سازمان تحقیقاتی اومد گفت که خوردن شیر و لبنیات میتونه باعث کاهش وزن بشه، چون میدونیم که چاقی یه مسئله خیلی خیلی اساسیه توی ایالات متحده و اینا میدونستن که اگه روی این مسئله مانور بدن برد باهاشونه و واقعا هم تاثیر کرد. البته که صدها کارشناس غیر وابسته اومدند اینا نفی کردن، مقالاتی نوشتن، ولی یه فرد عادی هیچ موقع نمیره توی اینترنت یا دانشگاه بگرده تا ببینه که آیا حرفی که اونها زدن درست بود یا نه. اون چیز رو میشنوه که از رسانه‌ها و تبلیغات شنیده و خب رسانه‌ها چیزای تبلیغاتی و امکانات دست کیه؟ دست کسی که پول داره و پول خرج میکنه و سازمان‌های غیر وابسته در واقع اون شانسی رو که سازمان‌های وابسته دارن رو ندارن. مثلا همین دکتر نیل برنارد که الان در مورد صحبت کردیم، ایشون میگه که دولت آمریکا هر سال 140 میلیون دلار از صنعت لبنیات پول میگیره و اینو صرف بازاریابی برای محصولات لبنی میکنه، در حالی که میدونه محصولات لبنی یکی از مهمترین عوامل بیماریزا در جامعه آمریکاست. کاملا درسته تالین جون. شاید جالب باشه که برای دوستانم توضیح بدیم که کلسیم رو از چه منابع سالمتری نسبت به لبنیات میتونن از گیاهان تامین بکنن. سوال خوبیه. خیلی میپرسن که اگه لبنیات مصرف نکنیم خب کلسیم از کجا بیاریم؟
اول من بگم که تا چندین سال پیش استانداردهای دیگری برای میزان مورد نیاز روزانه بشر به کلسیم تعریف شده بود. مثلا میگفتن برای افراد 4 تا 8 سال 800 میلی گرم کلسیم در روز باید مصرف بشه. افراد نوجوان باید 1300 میلی گرم کلسیم مصرف کنن و افراد 19 تا 50 سال 1000 میلی گرم. در حالی که الان سازمان سلامتی جهانی گفته که فارغ از این که در چه گروه سنی هستید روزانه باید 400 تا 500 میلی گرم کلسیم مصرف کنید و این کافیه برای بدنتون. چرا قبلا این میزان‌ها اینقدر زیاد بود؟ خب این برای جوامع غربی بود که مرتب گوشت و لبنیات می‌خوردن و این مصرف پروتئین زیاد باعث می‌شد که کلسیم راحت‌تر از بدنشون دفع بشه. ولی آدم اگه یه تغذیه متعادل داشته باشه هیچ نیازی به این میزان بالای کلسیم نداره. و اگه نگاه بکنیم میبینیم که خیلی راحت میشه این 400 تا 500 میلی گرم کلسیم ها از یک تغذیه وگان و سالم به دست آورد. مثلا فرض کنید یک فنجان توفو 648 میلی گرم کلسیم داره، یک فنجان بادام خام 250 میلی گرم، 28 گرم تخم کنجد 277 میلی گرم، یک قاشق غذاخوری ارده 163 میلی گرم، یک فنجان بامیه 250 گرم، یک فنجان آرد سویا که ازش همین سویای بافتار درست میشه 250 میلی گرم. دیگه تا بگیریم بریم به طرف مثلا پیاز 46 میلی گرم، یک تکه نان گندم 35 میلی گرم، یک فنجان اسپاگتی پخته شده 10 میلی گرم، یک فنجان پرتقال 72 میلی گرم. و نگاه بکنیم میبینیم که تمام موادی که ما در طول روز میخوریم ممکنه میزان کلسیم خیلی زیاد نداشته باشه ولی حتما یه مقدار کلسیم داره. یعنی این تصور که کلسیم فقط توی لبنیات کاملا اشتباهه و شما اگه تمام چیزهایی که در طول روز رو میخورید بشین کلسیمش رو حساب بکنید میبینید که بیشتر از 400 تا 500 میلی گرم هم شاید کلسیم دریافت میکنید فقط از مواد غذایی گیاهی. من فقط میتونم بگم که تغذیه سالمی داشته باشید، میوه‌جات و سبزیجات رو فراموش نکنید، ویتامین دی را فراموش نکنید و فعالیت بدنی را هم همینطور. خب تالین جون توی تصویرت من میبینم که در کنار این گاو و گوساله مامانی یه تعدادی هم محصولات وگان جلوته که از فروشگاه مختلف تهیه کردی. البته خب ما جفتی توی آلمان زندگی میکنیم، اینجا هم تنوع محصولات وگان نسبتا خوبه و روز به روزم داره بیشتر میشه. ولی همونطور که دوستان توی برنامه انار و سبز دیدم من درست کردن شیرهای مختلف گیاهی، پنیرهای وگان، خامه، کشک، ماست، دوغ و خیلی از این محصولات رو توی قسمت آشپزی توضیح دادم و نشون دادم. هر کسی میتونه خودش هم توی خونه اینا رو درست بکنه و یه بارم که درست بکنه دستش میاد، وقتی نیست. برفرض مثلا درست کردن پنیر وگان که من نشون دادم برای مصرف یه هفته 3 نفر شاید واقعا 5 دقیقه طول بکشه. وقتی یه بار یاد بگیرین و اندازه‌ها چشمی دستتون بیاد. در واقع من تقریبا هیچ وقت خودم محصول آماده نمیخرم، ولی برای اونایی که خیلی پرمشغله هستن محصولات آمادم هست که تالین جون الان توضیح میده راجبش که چطوری و چی میتونن بگیرن. توی ایران هم هر روز میشنویم که محصولات شبه لبنی سویا خیلی بیشتر میشن و مردم میتونن تهیه کنن. آره گلان جون، من فقط یه چند نوع از صدها نوع جایگزین لبنی که الان در بازار آلمان وجود داره روی این میز چیدم. خودت هم حتما میدونی تا همین چند سال پیش تنها چیزی که ما داشتیم شیر سویا بود و اونم فقط میشد از سوپرمارکت ها و فروشگاه خاصی خرید. ولی امروز تقریبا همه سوپرمارکت ها شیرها، پنیرها، ماستها و خامه های وگان دارن و این کاملا دیگه طبیعی شده و دلیلش هم فقط افراد وگان نیستن. افراد زیادی هستن که به دلایل مختلف به جای لبنیات ترجیح میدن از جایگزین‌های گیاهی استفاده بکنن، حالا یا به خاطر لاغر شدن یا به خاطر اینکه با اون مضراتی که شیر و لبنیات داره آشنا هستن یا به خاطر اینه که مثلا لاکتوز رو نمیتونن حذف بکنن و مسائل مختلف. یعنی مرتب داره استفاده از این محصولات بیشتر و بیشتر میشه و حتی بعضی از شرکت‌هایی که قبلا فقط محصولات لبنی تولید می‌کردن زنگ خطرشون به صدا در اومده و میدونن که بازار الان داره به اون طرف پیش میره و حتی بعضی از شرکت‌های کوچکی رو که محصولات گیاهی جایگزین
در واقع تولید میکردن خریدن و دارن سعی میکنن خودشونا به اون طرف بکشونن. و خب این شیرها، پنیرها، ماست‌ها و خامه‌ها ممکن است مواد مختلفی درست شده باشن. بعضیشون از خلات درست شدن، مثلا برنج یا گندم یا جو، یا از حبوبات مثل سویا و لوپین، یا از مثلا مغزها مثل بادام و گردو و بادام هندی و فندق و چیزهای دیگه، یا ممکنه ترکیب اینها باشه، یا حتی ممکن از شیر نارگیل استفاده بکنن. و خب الان دیگه اونقدر طعم‌های مختلفی در بازار هست که توسط شرکت‌های مختلف تولید میشن که من بعید میدونم کسی تمام این طعم‌ها را امتحان کرده باشه و به این نتیجه برسه که هیچ کدومش با ذائقه‌اش نمیخونه. البته این نکته رو بگم که مصرف این شیرها و مواد جایگزین به هیچ عنوان ضروری نیست و ما هیچ نیازی به خوردن اینها نداریم برای اینکه تغذیه سالم داشته باشیم. ولی چون عادت داریم در واقع از شیر استفاده بکنیم، از شیر یا لبنیات برای پختن شیرینی، برای درست کردن اسموتی و شیر کاکائو و شیر موز و نمیدونم ریختن توی قهوه و اینجور چیزها، یا مثلا بعضی خیلی عادت دارن به خوردن پنیر، همونطور که گفتیم اینا رو میتونن خب جایگزین بکنن و در واقع راحت‌تر با تغذیه گیاهی کنار بیان. یه سوال آخر رو هم اگه جواب بدی ممنون میشم و اون این که برای دوستان توضیح بدی که خواص این جایگزینا مثلا خواص شیر و پنیر معمولیه یا نه؟ خب اینم سوالی که خیلی میکنن. مسلما نه. شیر بادام خواص بادامو داره، شیر برنج خواص برنجو داره چون در واقع برنج چیزی نیست جز برنج مایع، شیر گندم خواص گندمو داره و شیر فندق خواص فندقا داره. و مسلمه که خواص اینها با شیر لبنی متفاوته، ولی ما نمیخوایم هم به خواص شیر لبنی برسیم. اگه هدف ما از خوردن لبنیات تامین کلسیومه که خب قبلا دیدیم به راحتی میتونیم با مواد مختلف این کلسیوم پوشش بدیم. البته خوردن این محصولات بدم نیست، هر کدوم خواص خودشو داره و علاوه بر این بعضی از این محصولات غنی هم شدن با ویتامین B12، با ویتامین D و حتی بعضیشون با کلسیوم و خب بد نیست خوردنشون. در ایران میدونم که انتخابا خیلی کمتره و دلیلش اینه که مردم نشون ندادن که تقاضا براش وجود داره. نشون بدید که تقاضا هست و مطمئن باشید تا چند سال آینده بازار پر میشه از این محصولات. همونطور که ما توی آلمان دیدیم توی 5 یا 6 سال چه اتفاقاتی افتاد و الان داره به چه سمتی پیش میره. بسیارم عالی و تشکر میکنم از حضور فوق‌العاده موثرت. مرسی. خیلی ممنون گلاره جان، بازم ممنونم. از شما دوستایی هم که این قسمت رو تا این لحظه تماشا کردین تشکر میکنم. خوشحال میشم که به لینک هایی که زیر این ویدیو توی فیسبوک، یوتیوب، اینستاگرام و تلگرام انار سبز ما میذاریم سر بزنید. همگی معتبر هستن برای اون دسته از دوستایی که به صحت گفته های ما شک دارن. این ویدیو و ویدیوهای قبلی رو به دوستاتون هم نشون بدید و شبکه‌های اجتماعی انار سبز رو اگه تا حالا دنبال نکردین حتما دنبال کنین، همشون هم دنبال کنین، چون یه موقع است که ما یه جایی مطلبی میذاریم که جای دیگه نمیذاریم، از دستتون نره. لایک و کامنت هم فراموش نشه و اگه سوالی داشتین تو این زمینه حتما واسمون بنویسین. تا این برنامه دیگه از انار سبز مراقب خودتون باشید و سالم زندگی کنید. خیلی ممنون از بینندگان عزیز برای توجهشون. شاد باشید و پاینده و سالم و مهربان. خداحافظ.